مسئله 262. این مسئله میگه که یک ماشین تمرینی هست، یک وسیله هست که باش فرض کنید از این وسایل بدنسازی هست یا وسایل توان بخشی که کشش کابل درش حدود 780 نیوتن هست. میگه بیاید و نیروی کابل رو توی نقطه B پیدا بکنید، گشت آوری رو با سیستم نیروکوب توی نقطه B جایگزینش بکنید در قسمت A و در قسمت B هم میگه توی نقطه O جایگزین بکنید و به صورت برداری هم بنویسید. خب اول بریم سراغ قسمت الف یا A مسئله. میگه این نیرو در نقطه B جایگزینش بکنید. خب اگر نقطه B بخوایم جایگزینش بکنم یک گشت آور خواهد داشت و خود نیرو. خب میتونم این نیروی T رو اینجا تجزیهش بکنم به مقدار T کوسینوس 40 و T سینوس 40 و چون تی سینوس 40 از نقطه B میگذره عملا گشت آور ایجاد نمیکنه و فقط تی کوسینوس 40 رو دارم که گشت آور ایجاد میکنه. پس من میتونم در نقطه B گشت آورش رو حساب کنم. میشه مقدارش تی کوسینوس 40 ضرب در بازوش که بازوش میشه این فاصله، میشه 381 میلیمتر منهای 83 میلیمتر، یعنی ضرب در 381 منهای 83 میلیمتر. برای اینکه تبدیل به مترش بکنم در 10 به توان منهای 3 هم ضرب میکنم. مقدار تی رو هم داشتیم 780 تا، پس میتونم این مقدار رو حساب بکنم. 780 ضرب در کوسینوس 40 ضرب در پرانتز با 381 منهای 83 مقدارش ضرب در 10 به توان منهای 3 هم بکنیم. مقدارش میشه 178 نیوتن متر. پس من در نقطه B یک نیروی دارم به این شکل که زاویه 40 درجه‌ای داره میسازه با خط عمودی که اینجا ملاحظه میشه. این زاویه 40 درجه است و گشت آوری رو خواهیم داشت به مقدار 178 نیوتن متر. خب میتونم این نیرو رو تجزیهش بکنم به مؤلفه های افقی و عمودیش، یعنی مؤلفه افقیش رو خواهیم داشت T، این زاویه هم 20 درجه میشه چون اختلاف این زاویه نیرو این 40 هست، اینجا رو 20 داریم پس این هم 20 میشه T سینوس 20 T سینوس 20 و مؤلفه عمودیش هم T کوسینوس 20. پس مقدار برداریش رو هم میتونم به این صورت بنویسم T سینوس 20 I و T کوسینوس 20 J. اما مقدار T رو، مقدار نیرو رو با میگه نیرو رو توی نقطه O هم بریم و جایگزین بکنیم. خب ما قبلا تا نقطه B اومدیم، اینجا الان نیرو رو اینجا گذاشتیم و گشت آورش رو به این شکل به دست آوردیم که اینجا ما یک سیستم نیرو کوپلی داریم. به این شکل نیرو رو داریم همچنان 780 نیوتن و گشت آور 178 نیوتن متر اینجا داریم. حالا این نیرو رو از اینجا میخوایم ببریمش توی نقطه O. خب من به جای اینکه نیرو رو از اول بیارم تو نقطه O که گیر محاسبات یه مقدار پیچیده‌تر نیافتم، میتونم بگم همین سیستم رو من منتقل میکنم به نقطه O. اگر منتقلش بکنیم به نقطه O، خب خود نیرو که منتقل میشه توی نقطه O، از طرف دیگه این نیرو وقتی به نقطه O منتقل بشه گشت آوری رو ایجاد میکنه. من میام گشت آور این نیرو رو روی نقطه O حساب میکنم. خب این نیرو تجزیه میشه به دو تا مؤلفه هاش که گفتیم مؤلفه افقیش میشه T کوسینوس 20 T سینوس 20 درجه و مؤلفه عمودیش هم میشه T کوسینوس 20 درجه چون این زاویه 20 درجه بود و خب مؤلفه افقیش از نقطه O میگذره، پس این گشت آوری به ما نمیده، فقط مؤلفه عمودیش رو من باید حساب کنم. پس گشت آوری که خواهیم داشت T کوسینوس 20 درجه ضرب در فاصله، این فاصله رو هم اینجا این زیر نوشته 127 میلیمتر، پس ضرب در 127 میلیمتر 10 به توان منهای 3 هم میذارم برای که تبدیل بشه به متر. مقدار تی رو هم داشتیم 780. خب پس گشت آور مؤلفه عمودی حول نقطه O به دست میاد توسط این مقدار که هست. مقدارش رو حساب بکنم 780 ضرب در کوسینوس 20 درجه ضرب در 127 ای منهای 3 میشه 93 و 1 دهم. خب الان من نیروی
اینها رو تمیزش بکنم. الان من نیروی تی رو که اینجا قرار داشت وقتی که به اینجا آوردمش، به نقطه آوردم 93.1 نیوتن متر گشتاور ایجاد کرد برای من. ما توی این نقطه 178 تا هم داشتیم از قبل. پس عملا توی نقطه او من 178 تا دارم به اضافه 93.1. میدونیم که گشتاور یک بردار آزاده، یعنی از هر جایی منتقل میشه به هر جای دیگه. پس من توی نقطه او 93.1 دارم، 178 تا دارم که میشه 271.1. پس در نقطه B عملا ما این سیستم نیرو رو داریم، یه دونه 780 تایی نیرو داریم و یه 178 تایی هم گشتاور داریم. و اگر این نیروی تی رو من منتقلش بکنم به نقطه او، در نقطه او یه 780 تا نیرو دارم و یه دونه 271.1 نیوتن متر هم گشتاور دارم توی نقطه او.